اونس جهانی طلا در بلا تکلیفی این که آیا قرار اتفاقی بیفته یا خیر. امروز 3 جون 2026 ساعت 7:20 است. من مونا قوانپور هستم. بریم با هم دیگه یه نگاهی به بعضی از موارد بازار فارکس بندازیم، مثل اونس جهانی طلا، اونس جهانی نقره، نفت وست تگزاس، شاخص نزدک، داو جونز و S&P 500 رو بررسی بکنیم. خب دیروز راجع به این صحبت کردم که از دید من یه حرکت رو به بالایی میتونه اتفاق بیفته و تارگت هاش هم تارگت 4539 و بعدش دیگه 4583 بود و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه، یا سناریوی دیگری که خب احتمال کمتری براش میدادم این بود که به سمت پایین بیاد، زیر سطح رو هانت کنه و دوباره برگرده بالا. اما چیزی که داریم میبینیم، من اگه اینا رو پاک کنم، بلا تکلیفی توی اونس جهانی هست، یعنی نه خیلی بالا نه خیلی پایین و یه جورایی دوباره افتاده توی یک رنج. اگر بخوایم که حالا خط و خطوط رو در نظر نگیریم، یه شکلی شبیه وایکوف رو داره برای ما درست میکنه، یعنی اومده به سمت پایین، ریخته، رنج زده، یه هانت و دوباره رنج و احتمالاً به سمت بالا حرکت میکنه. بنابراین اگر بخوام بگم که الگوی وایکوفی در کاره که خب من حداقل به چشمم اینطوری میخوره، طبیعتا الان باید شروع کنه به رنج زدن، دوباره یه مقدار بالا، باز دوباره پایین تا این رنج رو بشکنه. بنابراین فکر میکنم که برای امروز ما یه مقدار به سمت بالا حرکت خواهیم کرد. ممکنه حتی این حرکت به سمت بالا تا 4564 اتفاق بیفته و این بالا پایین ادامه خواهد داشت. حالا ممکنه که تو تایم فریم 15 دقیقه پوزیشنی برای ترید کردن پیدا بشه، اما تو تایم فریم 4 ساعته که من دارم بررسی میکنم چیزی وجود نداره. در حال حاضر هم خیلی تو 15 دقیقه جای ریسکی، ممکنه که یه دور دیگه مثلا تا حوالی 4476 بیاد، بعد به سمت بالا تا 4505 و 4516 حرکت بکنه. یعنی به نظرم میتونید که منتظر باشید حوالی 4476 یه پوزیشنی احتمالاً بده. تو تایم فریم 4 ساعته چیز خیلی خاصی نمیبینیم جز اینکه یه مدتی رنج بزنه تا احتمالاً الگوی وایکوف رو تکمیل بکنه. و یه چیزی رو بگم، این الگوی وایکوف که دارم میگم، خب تا الگوها تا زمانی که اتفاق نیفتن، تکمیل نشن، که نمیتونیم مطمئن باشیم. شکل و شمایلی که رو چارت دارم میبینم این رو به من میگه که آمادگی برای حرکت صعودی وجود داره، ولی فعلا در حال جمع آوریه. خب بریم سراغ نقره. بلا تکلیف تر از طلا در حال حاضر نقره است. اون هم یه همچین شکل و شمایلی درش وجود داره و به نظر میاد که تمایل به سمت بالا رفتن براش بیشتر هست. امروز هم احتمالاً حرکت رو به بالا رو ازش ببینیم تا 77122. البته یه نگاهی بندازیم. من یادم رفت قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم نگاه کنم ببینم که امروز وضعیت اخبار در چه حاله. خب بچه امروز دوباره دو تا خبر خیلی دو تا در واقع ساعت 5:30 عصر. یکی ISM سرویس PMI که مربوط باز به PMI خواهد بود و یکی هم سخنرانی آقای بسنت هست که وزیر خزانه داری. بنابراین فکر میکنم که امروز هم ما روز پرتلاطمی خواهیم داشت و شاید حتی ترید نکردن برامون بهتر باشه. ممکنه که حالا کمی این نوسانات هیجانی رو ما ببینیم. من شخصا ترجیح میدم توی زمان خبر و شرایط این چنینی تریدی انجام ندم، چون بازار خیلی هیجانی میشه، اسپردا هم خیلی بالا میره، مگر اینکه یه بروکر خیلی خوبی باشید که الان خیلی از بروکرهای خوب دیگه با ما فعالیت نمیکنن، به ایرانیا خدمات نمیدن. نفت وست تگزاس دیروز اگه یادتون باشه من انتظارم این بود، اینجا که بودیم انتظارم این بود که بیاد این گپی که این پایین داره رو پر کنه، بعد به سمت بالا بره. به گپه نرسید،
همین حمایت اولیه سر راهش رو دیده رفته بالا، اما هنوز هم روی این ناحیه گیره. خب چی داریم میبینیم؟ از نظر من ما اینجا داریم یه واگرایی رو میبینیم. احتمال هم داره که حالا کمی به سمت پایین، من این قرمز دیروز رو پاک کنم، احتمال هم داره که بیاد مثلا تا حوالی 93.247 و بعد به سمت پایین بیاد برای پر کردن گپ. من فکر میکنم که امروز با صحبتایی که میکنن و با شرایطی که وجود داره ممکنه که یه مقدار نفت رو اصلاح بدن، ولی بعدش باز دوباره حرکت رو به بالا ادامه خواهد داشت. دلیلش هم قبلا گفتم دیگه، ما اینجا یه دونه تری درایوز داشتیم که خب شکسته هم شده و طبیعتاً باید به سمت بالا حرکت بکنه. دو تا سناریو موجوده. سناریوی اول این هست که از همینجا شروع کنه به حرکت کردن به سمت بالا، تارگت هاش هم مثلا 97 خورده یه خورده اینجا بازی کنه و $100 $101. این سناریوی اولی هست که به نظر میاد ممکن اتفاق بیفته و سناریوی بعدی این هست که از اینجا یه مقدار بیاد پایین، بازم میگم این رو پر کنه بعد به سمت بالا بره، که احتمال سناریوی اول رو من شخصا بیشتر میدونم، سناریوی آبی رنگ. خب بریم سراغ نزدک. نزدک همچنان در حال تلاش برای بالا موندن. دیروزم اگه یادتون باشه گفتم ممکنه بیاد تا این حوالی 3540. هنوزم داره همون تلاشا رو انجام میده و من هنوز هم به نظرم شرایطی وجود داره که احتمالاً به زودی یه نزولی رو ببینیم. این مدل رفتاری که زور میزنه از اون طرف هم واگرایی داره، خیلی رفتار خوشایندی نیست، یعنی رفتاری نیست که ادامه دار باشه. من حقیقتا این حرکتی که میبینم استرس میگیرم، چون به نظرم هر لحظه ممکنه که به سمت پایین کله پا بشه. شاید به خاطر اینکه یه همچین رفتاری رو زمانی که بیت کوین مثلا میرفت بالا میدیدیم و بعد انتظار بالا رفتن بیشتر وجود داشت، بعد یهو میدیدیم که کله پا میشه میاد پایین. برای همین اینجا هم این رو دارم میبینم و به نظرم شرایطش بیشتر یه رنج کوتاه رو به بالاست و احتمالاً به زودی ما برگشت رو ببینیم و نزول رو ازش ببینیم و بخواد نزول هم داشته باشه به نظر من باید بیاد زیر این ناحیه رنج که لیکویدیتی ایجاد کرده رو بزنه، یعنی تا حوالی 30159 میتونه که پایین بیاد. و ما USC خب داو جونز از ناحیه حمایتی اولیه دوباره برگشته بالا و این بار دیگه واگرایی رو تکمیل داره میکنه. من بعید میدونم داو جونز از اینجا بخواد بالاتر بره، نه اینکه نتونه، بالاترش هم به هر حال سطح 51702 رو داره که بخواد جلوش رو بگیره، ولی به نظر میاد شرایطیه که از همینجا بخواد برگرده به سمت پایین. حالا یعنی فکر میکنم این حرکت های گول زننده‌ای بوده برای اینکه یه سری سهامدارای خرده پای که در جریان نیستن بیان و خرید بکنن و اینا بتونن راحت‌تر خارج بشن. به نظر میاد که باید منتظر حرکت رو به پایینش باشیم. و S&P 500 رو ببینیم. S&P 500 هم داره رنج میزنه و همچنان این واگرایی رو همچنان هم حفظ کرده بین دو تا قله اخیر. اونم همینطور، یعنی شواهد و بازارها به من میگن که خبری در راه هست و احتمال نزول بازارها بسیار زیاده، احتمال اینکه افراد هیجانی بخوان نقد بشن خیلی بالاست. این اتفاقیه که در زمان وقوع جنگ ها میفته، توی اوایلش خیلی هیجانی میان پولاشون رو نقد میکنن که نقدینگی داشته باشن و بعد از اون دوباره تصمیم گیری ها شروع میشه، بسته به اینکه حالا چه تصمیم گیری در فدرال رزرو اتفاق بیفته، تصمیم گیری های کلی هم پیش میاد. بنابراین فکر میکنم که ما نزدیک هستیم به نزول ها و پوزیشن ها باید در جهت نزول اتفاق بیفته. هرچند امروز میگم شرایطیه که اخبار مهمی هست، سخنرانی اسکات بسنت هم هست، برای همین بهتره که
دست نگه داریم. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه منه و ممکنه که خطا داشته باشه و اگر اولین باریه که دارید میبینید بدونید که ما هر روز آپدیت بازار رو از دید من توی این کانال خواهیم گذاشت. نظر خودتون رو هم حتما برام بنویسید و اینکه لایک فراموشتون نشه. امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.